سلام، امیدوارم خوب و خوش باشین. توی درس روز گذشته تمرکز ما روی توصیف شهرها بود. امروز میخوایم در مورد توصیف ساختمون ها صحبت بکنیم. هر نوع ساختمونی از جاذبه توریستی گرفته تا رستوران، مدرسه، هتل و چیزهایی از این قبیل. بریم چند تا سوال مرتبط رو ببینیم، برمیگردیم. من در خدمتتون هستم. خب میخوایم اول در رابطه با توصیف مکان یک ساختمون صحبت بکنیم. اگر جایی خیلی در جای دوردستی قرار داره میتونیم از کلمه ریموت استفاده بکنیم. مطمئنم که خیلی از این کلمات براتون آشنا هستن. مثلا in a remote village, on a remote island. میتونیم همچنین از کلمه tucked away استفاده بکنیم. دقت بکنید که من چجوری استفادهش میکنم. A building is tucked away. tucked away یعنی جای پرتیه. همیشه هم به معنای منفی نیست ها. ممکنه بخوایم بگیم که یک جای آرام بخشه، آرامش بخشه، یک جای آروم و بی سر و صداست. ولی معمولا برای اینکه بگن جای پرتیه و سخت پیدا کردنش از این عبارت استفاده میکنن. مثلا من میگم The hotel was tucked away at the end of the road. حرفای اضافه رو هم همراهشون یاد بگیرید و حفظ بکنید. یا مثلا من میگم That building was tucked away behind the hills. اونجا بود، خیلی پیدا کردنش سخت بود. حتی میتونیم از اصطلاح off the beaten path هم استفاده بکنیم برای توصیف مکانش. توی درس جلسه پیش هم بود. جایی که همه نمیرن، جایی که خیلی ممکنه محبوب نباشه، تعداد زیادی آدم اونجا نرن. مثلا the hotel we stayed in، اون هتلی که ما توش اقامت داشتیم was off the beaten path. همچنین برای توصیف یک جایی میتونیم از عبارت located in استفاده بکنیم. مثلا located in the north of، مثلا قرار داره توی شمال کشور، in the north of the country. یا in the south of، located in the south of. یا میتونیم بگیم located in the center of, in the heart of، توی قلب یه جایی، مرکز یه جایی. It's located in the heart of the city. برای اینکه بگیم یک جایی نزدیکه میتونیم از این عبارت ها استفاده بکنیم. مثلا میتونیم بگیم It's a short walk from. It's a short walk from my home. یک چند قدمیه، یک پیاده روی کوتاهه. یا It's a short drive from my home. یه رانندگی کوتاهه، یعنی مثلا یه دقیقه ممکنه با ماشین اونجا برسم. میتونیم همچنین از عبارت within easy walking distance of استفاده بکنیم. همینجوری با حرف اضافه، با صفت حفظش بکنید. Within easy walking distance of، یعنی چند قدمیه، خیلی راحت میشه پیاده رفت اونجا. مثلا من ممکنه بگم This building, this mall is within easy walking distance of my home. به جای walking distance ممکنه بگیم within easy reach. This mall is within easy reach of my home. بریم ببینیم من چجوری در مورد خانه رویاییم صحبت میکنم. سعی میکنم از خیلی از این عبارت ها استفاده کنم. My dream house is located on a remote island surrounded by many trees. It's within easy walking distance of the beach, so I can do lots of sunbathing, which is my favorite thing to do on the beach. خب حالا میخوام در رابطه با بیرون اون ساختمون صحبت بکنم. هر ساختمونی که هست میتونم بگم که it's a detached building. مثلا we lived in a detached house. detached یعنی خب ساختمونی کنارش نیست.
تنهاست، این طرف اون طرف ساختمونی نیست. میتونم بگم it's a semi-detached house یا it's a semi-detached building. semi-detached یعنی اینکه یک طرفش فقط ساختمون هست، از یک طرف connected هست به یک ساختمون دیگه، یک طرفش چیزی نیست. یا میتونم بگم it's a row house. خیلی وقتا رو و هاوس رو با هم استفاده میکنن. این مثل خیلی از این خونه هایی که ما توش زندگی میکنیم، این طرف اون طرفش خونه هست، یک ردیف خونه است. We lived یا we used to live in a row house in the heart of the city به عنوان مثال. همچنین میتونیم در رابطه با جنس یک ساختمون صحبت بکنیم، متریالی که استفاده شده. خیلی نمیخوام جزئی بشیم توش ها، چون ما بعضا توی فارسی هم خیلی این کار رو mمکنه نتونیم انجام بدیم. در حدی که بتونید در رابطه با نمای چیزی بگین. به عنوان مثال it was a house made of brick. از آجر ساخته شده بود. یا it was a brick built building. یک ساختمون با آجر ساخته شده بود. یا مثلا میتونم بگم it was an adobe building. It was an adobe house. یعنی خشت و کاهگل و اینها رو میگن adobe. یا مثلا it was a house made of stone. It was a building made of stone. از سنگ ساخته شده بود. میتونیم در رابطه با سایز یک ساختمون صحبت بکنیم. مثلا بلندی اون ساختمون. It was a tall building. از tall میتونیم استفاده بکنیم. It's one of the tallest buildings with so many floors. یکی از بلندترین ساختمون هاست به عنوان مثال in the city with so many floors با کلی طبقه. یا اینکه میتونم بگم a high rise. We used to live in a high rise. یه ساختمون خیلی بلند رو میگن a high rise. میتونیم بگیم a tower. یه برج. skyscraper. یک آسمون خراشه. مثلا وقتی میخوایم بگیم یه جایی بلند و با شکوهه میتونیم از لافتی استفاده بکنیم. پس میبینید که حالا ممکنه هر جایی نیازتون نشه کلمه لافتی. میتونیم بگیم it stands out. stands out یعنی اینکه خیلی متفاوت و به چشم میاد. حالا ممکنه به خاطر بلندیش باشه، ممکنه به خاطر مثلا معماریش باشه، ظاهرش خیلی متفاوته. پس وقتی با ساختمان‌های کنارش خیلی متفاوته میگیم it stands out. یا میتونیم از کلمه لندمارک استفاده بکنیم. معمولا جایی که خیلی بلنده یک لندمارکه، به شما کمک میکنه بدونید کجا هستید. توی یک منطقه‌ای هر جا که هستید اون رو میبینید. به عنوان مثال من میتونم بگم Milad Tower has now become a famous landmark in Tehran. میتونیم در رابطه با ظاهر یک ساختمون هم بیشتر صحبت بکنیم. مثلا بگیم باز هم میتونیم از stands out استفاده بکنیم. میتونیم از کلمه فساد استفاده بکنیم. فساد برای خونه به کار نمیره ها، برای یک جو ساختمون مهم، یک جای توریستی مثلا استفاده میشه. فساد یعنی نما، همون فرانت یک جایی رو میگن. The facade looked amazing. یا it was an impressive building with a brick facade. با یک نمای آجری بود. میتونم در رابطه با آرکیتکچرش صحبت بکنم. مثلا بگم the architecture is spectacular. یا اینکه مثلا در رابطه با دیزاینش کلا صحبت بکنیم، طراحی اونجا. گفتم کلمات رو سعی میکنم تکرار بکنم. جلسه پیش این رو داشتیم. The design of the building is an interesting blend of traditionalism and modernism. طراحی اونجا، دیزاین اونجا یک ترکیب جالبی از سنتی و مدرنه. ولی اگر جایی خیلی مثلا جالب نیست، معماریش، طراحیش یا حتی نماش، میتونیم بگیم it's nothing to write home about. معمولا در رابطه با جای توریستی، یه جای مهمی رفتیم خیلی خوشمون نیومده. مثلا من میتونم بگم the architecture was nothing to write home about. خیلی فکر کنم اصطلاحش خودش مشخصه، چیزی نبود که حالا بخوای بر بقیه تعریف بکنی. یه همچین چیزی، خیلی چیز جالبی نبود.
الان من میخوام یک ساختمون مدرن رو توصیف بکنم. بریم ببینیم من در مورد چی و چه جوری صحبت میکنم. It's a detached shopping mall, more of a shopping and leisure complex, I guess, with 4 floors right on the edge of the city. The facade of the building is nothing to write home about, and to be honest, I'm not sure I know what it's made of. But the building definitely stands out. The interior, on the other hand, is quite good. When you go inside, you have to go through a maze of corridors with shops on either side. It's a nice place to hang out. It's become a popular rendezvous for young people. خب میتونیم در رابطه با شرایط یک جایی صحبت بکنیم. اینکه این ساختمون توی شرایط خوبی هست، توی شرایط بدی هست. میتونیم کلاً از این عبارت استفاده بکنیم. In a condition, in a good condition, in a bad condition, in a terrible condition, in a great condition مثلا. ولی کلمات دیگه هم هست که میتونیم استفاده بکنیم. مثلا اگر یه جای قدیمیه ولی خوب نگهداری شده، خوب حفظش کردن، سر پاس، میتونیم بگیم well kept هست. It's a well kept building. The building is well kept. ولی اگر یه جایی در و داغون، ساختمون خرابیه، خیلی اوضاعش خرابه، میگیم it's a run down building یا حتی a run down area هم میگیم. Dilapidated building یا میتونیم از in disrepair استفاده بکنیم. از این کالیکیشن هم میتونیم استفاده بکنیم. fall into disrepair. مثلا من دارم در رابطه با یک جاذبه توریستی صحبت میکنم. ممکنه بگم it's a protected building obviously. مسلماً یه جاییه که حفاظت شده است چون مثلا آثار باستانیه. But it looks like it's falling into disrepair. ولی انگار که به نظر میرسه که داره هی اوضاعش خرابتر میشه، داره داغونتر میشه، داره صدمه میبینه مثلا. بریم میخوام در رابطه با یک خونه‌ای که قبلا توش زندگی کردم صحبت بکنم. بریم این رو ببینیم، برمیگردم خدمتتون. We used to live in a row house in the heart of my hometown. Some of the old houses in our street were dilapidated. They were in terrible condition, I mean. But the house we lived in was very well kept and was an excellent family home. But of course it needed some modernization. Anyway, it was a house made of brick and the exterior of the house was nothing special. In fact, it looked quite awful. خب الان میخوایم در رابطه با داخل یک ساختمون صحبت بکنیم. اولین کلمه‌ای که به ذهنم میرسه دکور اونجا هست. دیکور. مثلا the cafe's decor is contemporary. دکور اونجا خیلی مدرنه، به روزه. یا the decor of the restaurant is a mix of traditionalism and modernism. اینها رو تکرار میکنم که بدونید کجاها و چجوری میتونید استفادهشون بکنید. حواستون باشه وقتی میخواین در رابطه با یک رستوران مثلا صحبت بکنید، یکی از کیوردهای مهمتون اینه که چیشو دوست داشتم. توصیف ساختمون دکور اونجا یکی از اون چیز هاست. باید در رابطه با مثلا نحوه برخورد کارکنان هم صحبت بکنید، غذای اونجا رو هم بگید، حتی کیفیت غذا و حتی قیمت غذا، اینها رو هم باید صحبت بکنید. ولی ما امروز تمرکزمون روی ساختمون هست، توصیف اون مکان فیزیکی اونجا. یا اینکه مثلا وقتی میخواین مدرسه‌ای که رفتین رو صحبت بکنید، بچگی یا دبیرستان رفتین، توصیف بکنید اون مدرسه رو، در موردش صحبت بکنید، باید چیکار بکنید؟ باید در رابطه با معلم ها هم صحبت بکنید، نحوه برخوردشون، مثلا درس دادنشون. ساختمون هم یکی از بخشونه. ممکنه یک توصیفی هم بکنید، بگید مثلا خیلی اتاقهای مجهز داشتیم. حالا هتل هم همینطور، نحوه برخورد کارکنها، سرویسی اونجا دادن، به علاوه ساختمون، مکانش و ویوش به عنوان مثال. خب بگذاریم. چیز دیگه ای که به ذهنم میرسه اینه که مثلا میتونیم بگیم یه جایی light and airy هست، یعنی دلبازه. مثلا یه اتاقی خیلی بزرگه یا خیلی پنجره داره که هم نور فراوون داره هم هوای تازه توش هست.
برعکسش یه جورایی میشه gloomy. یه جایی که gloomy هست تاریک و دلگیره. مثلا من میگم it's a gloomy bedroom with no windows. یه اتاق خواب دلگیر بدون پنجره است. پس معناش یه جورایی مشخصه که بار منفی داره. دیگه میتونیم مثلا در رابطه با بزرگ بودن اونجا صحبت بکنیم. هر ساختمونی که هست spacious یعنی از space میاد دیگه، صفت space هست، جاداره، بزرگه. برعکسش tiny هست. مثلا میگیم it's a tiny apartment. میتونیم در رابطه با پنجره های یک جایی صحبت بکنیم. من خیلی دیدم مثلا یک جایی مدرن، فروشگاه یا برجی هست که تمام از کف تا سقف پنجره هست. میگیم floor to ceiling windows. یا مثلا فروشگاهی رفتین از کف تا سقف قفسه داره. میگیم floor to ceiling shelves. حالا بریم، من میخوام در رابطه با یک جایی، یک هتلی که قبلا توش اقامت داشتم صحبت بکنم. سعی میکنم خیلی از کلمات رو دوباره مرور بکنم. The beach was within easy walking distance of the hotel, which was great because I could go to the beach every morning to enjoy some fresh air while I could take in the spectacular scenery. The room we stayed in, however, was nothing to write home about. Not that it wasn't comfortable enough, but I didn't like the decor very much. خب بریم در رابطه با ویوی یک جایی صحبت بکنیم. ما میتونیم خیلی راحت از این عبارت استفاده بکنیم. Has a view of. مثلا my room has a view of the park. میتونیم همچنین به جاش از کلمه overlook استفاده بکنیم. My room overlooks the park. یا اینکه میتونیم از look out استفاده بکنیم. Look out of the window. یا آوش رو هم نیاریم اشکال نداره. Look out the window. I can look out the window and see the park. به عنوان مثال میتونم بگم It's got floor to ceiling windows all around, so you can look out over the city in any direction. اینجا ویندو رو نگفتم دیگه، گفتم you can look out over the city in any direction. میتونم از عبارت vantage point هم استفاده بکنم. vantage point معمولا به جایی گفته میشه که خیلی بلنده و ارتفاع داره و به شما یک ویوی خیلی خوب میده. مثلا میگیم it's the best vantage point in the city. یا I could see the lights of the city from this great vantage point. میتونستم نور شهر رو ببینم، چراغای شهر رو ببینم از این vantage point. میتونم بگم the view from my room was amazing. بریم من رفتم کانتری ساید، حالا دارم در رابطه با اون سفرم صحبت میکنم، اون اقامتی که اونجا داشتم. بریم ببینیم. It was a very rustic place, which of course means the accommodation was pretty basic. But the place was altogether so charming that I didn't mind at all. As for the views, they were just spectacular. With the mountains all around, it was a dramatic landscape. And the view from my room was breathtaking. خب ممکنه بخوایم در رابطه با تجهیزات یک جایی صحبت بکنیم. مثلا هتل، مدرسه. میتونیم از well appointed استفاده بکنیم. A well appointed hotel, a well appointed house, a well appointed room. یعنی یه جایی که همه چیز داره، تمام تجهیزات رو داره. همچنین میتونیم از کلمه equipped هم استفاده بکنیم. مجهز. حالا میتونیم بگیم well equipped یا میتونیم بگیم poorly equipped. مثلا my school was poorly equipped. یعنی تجهیزات زیادی نداشت، مجهز نبود. میتونیم اگر داریم در مورد خونه صحبت میکنیم از all mod cons هم استفاده بکنیم. یعنی کل وسایلی که یه خونه نیاز داره، مثل ماشین لباسشویی، یخچال، گاز و این چیزها.
مثلا ماشین ظرفشویی و این چیزها. میخوام یک بار دیگه در رابطه با دریم هاوس هم صحبت بکنم. بریم ببینیم. My dream house has well-appointed bedrooms with balconies overlooking the sea. The kitchen is also well equipped with all mod cons, including a dishwasher and a coffee maker, of course. It has a door out to the garden, so whenever I get tired, I can go there to enjoy some peace and quiet. Besides these, there has to be a study room where I can concentrate on my work. خب نه تنها برای توصیف ساختمون ها، بلکه کلا برای پارت دوم یاد بگیرید که احساساتتون رو هم نشون بدید. از عبارت‌های خاصی استفاده بکنید و لحنتون رو هم با اون عبارت‌ها تمرین بکنید. مثلا من میتونم از I can't tell you استفاده بکنم. I can't tell you how amazing it was. یعنی خیلی amazing بود دیگه، خیلی خوب بود. I can't tell you how terrible it was. یا اینکه میتونم بگم از این عبارت استفاده بکنم I can't begin to tell you. I can't begin to tell you how amazing it was. و همچنین میتونم از ساختارهایی استفاده بکنم، ساختارهای گرامری استفاده بکنم که توشون نتیجه رو هم بیارم. انقدر خوب بود که نمیخواستم برگردم. این که نمیخواستم برگردم نتیجه اون خوب بودنه. It was so good that I didn't want to come back. یا اگر نون داریم توش دیگه از so استفاده نمی کنیم، از such استفاده می کنیم. The place had such great vibes. انقدر حس خوبی داشت that I didn't want to leave. نتیجه رو آوردم که نمیخواستم اونجا رو ترک کنم. اینها رو هم تمرین بکنید. امیدوارم درس امروز براتون مفید بوده باشه. الان میخوام برم لانگ ترنم رو انجام بدم که توصیف یک توریست اترکشنی هست که رفتم. در رابطه با منار جنبان اصفهان میخوام صحبت بکنم. امیدوارم درس امروز براتون مفید بوده باشه. لانگ ترن هم خیلی بهتون میتونه کمک کنه. از بعضی کلمات و عبارات درس امروز هم استفاده کردم. حتما مثل همیشه تمرین ها رو انجام بدید تا خیلی از کلمات براتون مرور بشه. خوش و خرم باشید. Well, there are so many tourist attractions in my country, especially in the city where I live, Isfahan. So I visited lots of them. But now that I kind of have to pick only one, I'd like to talk about Monar Jomban, or how local people here pronounce it, Monar Jombun, which literally translates as shaking minarets. It was around 5 years ago when one of my friends came over to Isfahan and stayed with me for a couple of days. One day he insisted that we should visit this monument. You know, I'd heard a lot about it, but I never found the time to visit it because it was too far from where I lived. Anyway, at first I didn't want to go because I thought it would be boring. So I tried to talk him out of it, but then he was the one who managed to talk me into it. So long story short, we went there and we really liked what we saw. To be honest, I'm not sure what to call this structure. I don't know whether it's a mausoleum or a shrine or something, but I think it's a shrine over the tomb where somebody important who lived in the past is buried. But I guess that's beside the point. You know, we didn't even look at the interior of the building because, as the name suggests, what's important is outside. You know, the brick facade was amazing. The bricks were carefully designed and everything. And we could see 2 towers up there, which were called the minarets. When we were there, we were just standing in front of the building, waiting for the thing to happen. After around half an hour, one of the guys who worked there went up into one of the minarets and started shaking the minaret with his own bare hands.
You know, I must say, I'd heard the name before, but I really had no idea what was going to happen. So when he did this, to my surprise, the other minaret started moving as well. And I think at some point, the whole structure was shaking, which is interesting, you know. I'd never seen anything like that before. You know, when something like that happens, you think the whole building is going to collapse or something, but nothing happened. You know, it's huge architecture-wise. Given that the monument was built hundreds of years ago, I think it's quite something. So no wonder I really enjoyed visiting this building, and I hope I can get the chance to do this once again.